ماشین رو نگاه کنید چی میگه. نگاه کنید بعد بنده خدا صاحبش میگه آقا این اتاق صدا میده. خب اون اوکی. حالا اینجا رو نگاه کنید، طرف جوش CO2 نداشته. اینجا رو نگاه کنید، اینجا رو نگاه کنید، با هوا برش بالاخره هرچی که از دستشون برمی اومده اینا رو الان ما میخوایم ترمیم کنیم. نگاه بعد این درزا همه داغون.